فقط یه بار اون لباسو که از پوست اجنه ساخته شده بود و پوشیدم، ولی از همون شب دیگه هیچ وقت تنها نبودم. اون لباس چشم منو به دنیاهای دیگه باز کرد. سلام میکنم به تمام دوستان ایرانجن. اگه صدای من تو این چند تا ویدیوی جدید یکم عجیب شده، آره مریض شدم. اونم نه یه سرماخوردگی ساده، کرونا فاز جدید گرفتم. واقعا داغونم کرده. خواستم بدونین اگه حس کردین صدام گرفته یا بیجونه، تقصیر این ویروسه. خواهش میکنم مراقب خودتون باشین. حتما در فضای شلوغ ماسک بزنین. شوخی بردار نیست واقعا. نذارین براتون اتفاقی بیفته. بریم سراغ ادامه داستان. سلام. بشین برات بگم که چجوری افتادم تو دل یه ماجرای عجیب و غریب. من مرادم، پسر قاسم، گلکار، از بچگی کنجکاوی کار دستم میداد. یه خونه گوشه ای روستا داشتیم با یه ایوون کوچیک که تابستونا میخوابیدیم اونجا. روستای ما یه چیزی بین واقعیت و خواب بود، مخصوصا وقتی پای مش سلیم میافتاد وسط. مش سلیم مردی با ریشای سفید و چشمایی که همیشه یه برق عجیبی توش بود. میگفتن جوونیش سفر زیاد رفته، جاهایی که آدم عادی پاشو نمیذاره. اون یه حجره داشت لب بازارچه کوچیک روستا که توش لباس میدوخت، نه واسه همه، فقط واسه اونایی که یا خواب دیده بودن یا مرده رو زنده کرده بودن یا واسهش نظر کرده بودن. من که همه چی و همه کس رو زیر نظر داشتم. یه شب دیدم مش سلیم با یه ساک سیاه اومد و رفت تو حجره، چراغ رو روشن کرد، یک وردی و زمزمه کرد که صداش تا خونه ما رسید. اونجا بود که فهمیدم یه چیز هست که باید بدونم. 2 هفته هر شب یواشکی میرفتم پشت حجرش، از سوراخ دیوار نگاه میکردم. میدیدم که لباسا رو با سوزنای عجیب میدوزه، پارچه ها برق میزدن، بعضیاشون انگار زنده بودن. یه شب که بارون میومد و مش سلیم نیومده بود حجره، دلمو زدم به دریا. رفتم سمت در، باز بود. رفتم تو، یه بوی خاک میومد، یه عطر غلیظ پیچیده بود تو هوا. دست بردم سمت اون لباسی که همیشه میدیدم اون بالا ویزونه. سیاه بود اما برق میزد، پوستش مثل پوست مار بود. نمیدونم چرا ولی پوشیدمش. یه لرز افتاد به تنم، همه چی تغییر کرد. صدایی اومد که اصلاً طبیعی نبود. وقتی به دور و برم نگاه کردم دیدم کلی اجنه دورم جمع شدن، شفاف اما واقعی. بعضیاشون دندونای دراز داشتن، بعضیاشونم پر بودن از خط و خط و خط با چشمای قرمز. خواستم فرار کنم که یهو در حجره باز شد. مش سلیم برگشته بود. با خودم گفتم اگه منو ببینه فاتحه هم خونده است، ولی اون با یه نگاهی به لباس آویز اخمش رفت تو هم. گفت کی لباسمو برداشته؟ من از ترس تکون نخوردم اما یه حس عجیبی داشتم، انگار بدنم محو شده بود. رفتم جلوی آینه، هیچ چی نبود. یعنی چی؟ نامرئی شده بودم؟ لباس این قدرت رو داشت؟ همین جور که آروم و بی صدا بودم از پنجره پریدم بیرون، از کوچه ها دویدم تا رسیدم خونه. در رو بستم، نفس می زدم. لباس هنوز تنم بود. نشستم، درش آوردم، دیدم هنوز می لرزه. نور چراغ که خورد بهش دیدم پوست شبیه مار نیست، چند تا مار پیچیده بودن که به هم گره خورده بودن، انگار زنده بودن اما یه زمانی. اون شب تا صبح بیدار بودم. صبح که رفتم لب چشمه دیدم همه از یه چیز حرف میزنن. دزد رفته حجره مش سلیم. شنیدین چی گفته؟ هر کی دزدو بیاره 50 تا سکه طلا مال خودشه. تو دلم گفتم وای مراد، تو چه غلطی کردی؟ اما فقط اول ماجرا بود. یه هفته گذشت، 7 شبی که هر لحظش پر از اضطراب و دلهوره بود. نمیدونستم با اون لباس چی کار کنم. از یه طرف یه قدرتی داشت که هیچ وقت تو عمرم ندیده بودم، از طرف دیگه میترسیدم هر لحظه یکی بیاد و در خونمو بشکنه و بگه دزد همینه. ولی خب لباس توی پارچه کهنه پیچونده بودم، گذاشته بودمش توی خمره قدیمی تو انباری پشت خونم. اما هر بار که از کنار اون خمره رد می شدم حس می کردم یه چیزی تو تاریکی دنبالم. قسم می خورم که حتی یه بار دیدم گوشه خمره یه چیزی تکون خورد. خواب نداشتم، خوراک به زور،
مردم که هی حرف می زدن. یه روز می گفتن دزد از روی پشت بوم اومده، یه روز هم می گفتن از در و دیوار. ولی اون چیزی که بیشتر از همه منو ترسون یه جمله بود که از دهن پیرزن آب زیر کاه محل شنیدم. گفت دنبال دزد نیست، دنبال اجنشه که اونو پیدا کنه. ولی اون شب دیر وقت بود، بارون ریزی می اومد، صدای سگا از ته کوچه می اومد. نشسته بودم کنار چراغ نفتی، چشمام رو هم داشت میرفت که یه دفعه یه صدایی شنیدم. رفتم دم در، باز کردم درو. هیچکی نبود، اما بوی یه عطر غریبی پیچید، عطر گل یاس، ولی مخلوط با یه بوی تند. چشامو مالیدم، برگشتم داخل. تا اومدم درو ببندم در خودش بسته شد. سردی افتاد به جونم، چراغا خاموش شدن، همه چی تاریک. صدام اصلا در نیومد، اما انگار صدامو قورت داده بودن. یه چیزی پشت سرم نفس میکشید، آروم، مرطوب، پر از خشم. چرخیدم، 4 تا سایه بلند و پیچ خورده دورم بودن. پا نداشتن، انگار روی هوا بودن. یکیشون جلو اومد، چشم نداشت ولی زل زده بود به هم. یکیشون گفت مراد. قلبم داشت از ترس میترکید. گفت مراد بیا. بدنم بی اراده رفت سمت اون سایه. حس می کردم مغزم خاموش شده. قبل از این که بفهمم چی شد همه چی تاریک شد. بعد از چند دقیقه که چشامو باز کردم توی حجره مستلیم بودم، ولی این بار نه پشت در، نه از توی سوراخ دیوار، بلکه وسط حجره. بسته شده بودم به یه صندلی چوبی با یه تنابی که مثل مار پیچیده بود دورم. یه لحظه خواستم جیغ بزنم که یهو در باز شد و مستلیم اومد تو. ولی این بار یه لبخند عجیب رو لباش بود، یه لبخند که آدمو از درون می سوزوند. گفت سلام مراد، تو بودی نه؟ گفتم بله من، ولی به خدا نمیدونستم اون لباس چیه. اومد جلو، دست کشید به صورتم، گفت تو فکر کردی چون نامرئی شدی من نفهمیدم. اشکام در اومده بود. به خدا گفتم فقط کنجکاوی بود، نمیخواستم. نشست روبروم، یه چراغ کوچیک کنارمون روشن کرد و گفت اون لباس با پوست یه جن ساخته شده بود، یه جن خاص که سالها دنبالش بودم تا بکشمش و پوستشو بدوزم. اون لباس تنها یه نمونه بود. نفسشو داد بیرون، یه دود سیاه از دهنش اومد بیرون. گفت حالا یه کار داری که فقط تو میتونی انجامش بدی، چون اون لباسو پوشیدی و هنوز بوی اون جنو با خودت داری. ساکت شدم. گفت باید بری پوست یه جن دیگر رو بیاری، یه جن نادر، تنها کسی که پوستشو از طلسم نمی سوزونه. باید بکشیش و پوستشو بیاری تا من لباس جدید بسازم. گفتم من جنو بکشم؟ با چی؟ با دست خالی؟ خندید، یه خنده ترسناک. گفت نه با دست خالی. از زیر میزش یه خنجر آورد، دستش از استخوان بود، تیغش می درخشید مثل یخ و بعد یه لباس شبیه همونی که دزدیده بودم، اما یه رنگ دیگه، سبز تیره با نقش‌های شبیه چشم روی آستینش. گفت اینا رو میگیری و میری. نقشه یه جایی که زندگی میکنه رو هم بهت میدم، تو دل یه جنگله، پشت درختایی که هر کسی نمیتونه رد بشه. یه خونه متروکه اونجاست، خونه اجنه. گفت اگه این کارو بکنی آزادت میکنم، ولی اگه نه. گفت مراد برو. دیگه چاره ای نداشتم، با دستای لرزون خنجر رو گرفتم، لباسا رو پوشیدم، نقشه رو هم تو جیبم گذاشتم و راه افتادم. به دل شب زدم، توی مسیری که هیچ وقت کسی برنگشته بود. خب خودت فکر کن یه خونه نشین ساده که تا دیروز دغدغش نون خشک و علف گاو بود، حالا با یه خنجر استخونی راه افتاده بود تو دل یه جنگل ممنوعه واسه یه شکار اجنه. نه شوخی بود نه خواب، یه حقیقت سرد که با هر قدمی که برمی داشتم میرفتم تو جهنم. نقشه‌ای که مستلیم داده بود دست نویس بود، کاغذش بوی خاک قبر رو میداد. با یه دست خط خاص روش نوشته بود سر درخت 2 سر 3 قدم به چپ، 4 گام به گور پنهان، زانو بزن و بخوان شط المره. چند ساعت تو دل کوه و دشت رفتم تا رسیدم لب جنگل. نه بیشتر سرد بود نه بیشتر گرم، درختاش لخت، خاکش خاکستر، صدا نداشت نه پرنده نه باد. لباس سبز تیره جادویی رو پوشیده بودم و خنجر تو دستم سنگینی میکرد.
نفسام بخار می شد و هر از گاهی حس می کردم چیزی پشت درخت هاست. قدم اول، قدم دوم، رفتم سمت درختی که 2 تنش از یه ریشه بیرون زده بود. گفتم این خودش باید باشه. 3 قدم به چپ، 4 گام به جلو و اونجا بود یه سنگ بزرگ ترک خورده با نقش یه مار که 2 سر داشت. زانو زدم، با صدای لرزون گفتم شطارالمره. زمین لرزید. آره لرزید واقعا. سنگ آروم آروم کنار رفت و یه راه پله سنگی زیرش پیدا شد. بوی گند خون خشکیده و خاک نمدار خورد توی صورتم. پام می لرزید ولی برگشتی نبود. رفتم پایین. پله ها تاریک بودن. دیواراش با ناخون کنده شده بود. روی بعضی جاها رد انگشتای خونی بود. ولی به ته راه که رسیدم یه تالار کوچیک بود. وسطش یه جنازه پوسیده ولی رو لباس هیچی خاک نبود و اونجا بود جن. نه شبیه اون چیزی که تو قصه ها میگفتن. این یکی شبیه آدم بود ولی پوستش نقره‌ای بود. موهاش سیاه و به هم چسبیده. چشمایی که جای سفیدی سیاهی کامل بود. دستاش مثل چنگال گرگ بودن. نگام کرد. گفت تو واسه پوست اومدی؟ زبون آدمیزاد بلد بود. گفتم منو مجبور کردن. من فقط میخوام زنده برگردم. خندید. گفت هیچ کس زنده بر نمیگرده. مراد برگرد. گفتم اسممو از کجا میدونی؟ گفت ما همه چیو میدونیم. اون لباس تنته، ساخت مجسلیمه، با پوست خویشاوند منه. دلم هوری ریخ. یعنی لباسی که دزدیده بودم از خانواده این جن دوخته شده بود. جن رفت عقب، دستاشو بلند کرد. سایه ها از دیوارا بیرون اومدن. اجنه بودن، دقیقاً عین خودش. همه چی تار شد و یهو یاد خنجر افتادم. خنجر استخونی که روی دستش یه طلسم داشت. با تمام زورم کشیدمش از غلاف. یه نور آبی ازش بلند شد. اجنه عقب کشید. جن اصلی جیغ کشید. زمین لرزید و اومد سمتم و حمله کرد. پریدم عقب. با خنجر زدم سمت شکمش ولی با پنجش دفع کرد. پنجش به دستم خورد. خون ریخ. اما اون خون وقتی ریخ روی لباس شروع کرد به درخشیدن. یه قدرتی توی بدنم پیچید. صدام عوض شد. پام صف شد روی زمین. دوباره حمله کردم. این بار خنجر خورد به سینش. جیغ بلندی زد و افتاد روی زمین. وقتی به خودم اومدم تن بی جون جن جلوم افتاده بود. نفس میزد. دستم آوردم سمت پوستش. خونش هنوز گرم بود. پوستشو با خنجر کندم. نه از روی بیرحمی، از روی ترس. پوستش نرم بود، نقره‌ای، براق. پیچیدمش تو پارچه خاصی که مجسلیم داده بود. تو راه برگشت هوا دیگه همون هوا نبود. انگار یه چیزی منو تعقیب میکنه. یه سایه. ولی خب آب از سرم گذشته بود. اما به روستا که رسیدم در حجره رو باز کردم. مجسلیم منتظر بود با لبخند یه نفر که تازه چیزی رو به دست آورده که سالها دنبالش بود. گفت آفرین مراد، حالا دیگه میتونم اون لباس رو بدوزم. من یه گوشه نشسته بودم. مجسلیم سرشو بلند کرد و گفت مراد، تو کاری کردی که 100 سال کسی جرأت نکرده. تو یه قدم تا تبدیل شدن به یکی از ما فاصله داری. گفتم من فقط میخوام از این کابوس خلاص شم. لبخند زد، ولی یه لبخند تلخ، مثل اونایی که ته شمشیر قایم کردن. گفت هنوز تموم نشده. حالا وقتشه که لباسو بسازم. منو فرستاد بیرون حجره. گفت کسی نباید ببینه این لباس چجوری دوخته میشه. 3 روز گذشت. تو این 3 روز هیچ کس مجسلیمو ندید. چراغ حجرش شب و روز روشن بود. بوی سوختگی، عطر تلخ از خونش می اومد. من تو خونم نشسته بودم با خنجری که هنوز خون جن روش خشک نشده بود. با لباسی که دیگه نمیتونستم از ترس دست بهش بزنم. یه شب خواب دیدم همون جن بدون پوست اومده بالا سرم و میگه پوست من مال تو نبود مراد. از خواب پریدم اما هیچی حس نکردم. روز 4 مجسلیم در حجره رو باز کرد. سکوت همه جا رو گرفته بود. لباسو تنش کرده بود. نمیدونم چطوری توصیفش کنم. مثل لباسی نبود که آدم تنش کنه. بیشتر شبیه یه چیز زنده بود که خودش رو چسبونده بود به بدنش. پوست نقره‌ای می درخشید و روی شونه هاش 2 چشم بسته دوخته شده بودن. وقتی راه میرفت زمین زیر پاش ترک برمی داشت. ساکت بود، فقط راه میرفت. ولی تا رسید وسط بازارچه روستا
مردم ایستاده بودن، بعضیا فقط نگاه میکردن، بعضیا هم ترسیده بودن. مجید سلیم دستشو بلند کرد و گفت همه ساکت. همه گریه میکردن، ولی مجید سلیم خندید و گفت این روستا، این زمین از حالا مال منه. هر کی مخالفت کنه جز خاک نمیمونه. مردم هیچی نگفتن. من از پشت دیوار نگاه میکردم. باورم نمیشد. لباس کنترل ذهن مردم رو گرفته. یه طلسم زنده که همه رو برده کرده. شب شد و من رفتم سمت حجرش. خواستم باهاش حرف بزنم، بهش بگم این راهش نیست. در زدم و در باز شد. خودش واسطاده بود با اون لباسی که انگار یه پوست جدید براش شده بود. گفت تو مراد دیگه به کارم نمیای. گفتم ولی من برات پوست آوردم، همه کارا رو کردم. گفت آره و تموم شد. حالا این جهان مال منه و تو زیادی هستی. با یه اشاره سایه ها از دیوار اومدن بیرون. خواستم فرار کنم ولی یکیشون از زمین منو گرفت. با زحمت دویدم، رسیدم خونه. درو پشتم بستم و نشستم پشت در. همون لحظه دیدم نور مهتاب افتاده روی لباس سبز خودم، همونی که مجید سلیم اول بهم داده بود. دستم رو گذاشتم روش. خون خوش شده جن هنوز روش بود و یه چیزی توی ذهنم اومد. اگه این لباس قدرت نامرئی شدن داشته باشه و اون لباس سلیم کنترل ذهن میداد، چی میشه؟ اگه خون اون جنو با این لباس ترکیب میکردم شاید میشد کاری کنم. بلند شدم، رفتم انباری، لباس رو در آوردم. خون خودم و همونی که اون شب ریخته بودم از روی آستین خنجر خراش دادم و ریختم روی لباس. لباس یه لحظه تکون خورد، شروع کرد به جمع شدن. بعدم باز شد، برق زد و رنگش تغییر کرد. یه جور سبز نقره‌ای شد، انگار زنده شده بود. یه صدای نامفهوم تو سرم پیچید. گفت بیا. باورم نمیشد. لباسو پوشیدم. یه حس عجیب توی بدنم، همزمان حس قدرت که تهش یه زهر، یه چیزی مثل وسوسه بود. با خودم گفتم باید تمومش کنم. از خونه خودم زدم بیرون و رفتم سمت خونه سلیم. اما سلیم اونجا نبود. مردم وسط میدون ده بی حرکت واسطاده بودن و زل زده بودن به تاریکی، انگار روحشون از تنشون رفته بود. رفتم طرف حجره. نه اونجا بود نه سایه هاش اونجا. یه پسر بچه که معلوم بود هنوز کامل تسخیر نشده بهم گفت اون رفته زیر زمین. گفتم کجا؟ گفت همون جایی که موکل هاشو نگه میداره، تای کوچه سنگی پشت قبرستون قدیم. همین شد که راه افتادم با قدمای سنگین، با لباس نیمه نقره‌ای و خنجری که هنوز خون روش بود. رفتم تا نبرد نهایی. به قبرستون که رسیدم همه چیز توی سکوت فرو رفته بود. قدمای خودم بود که صدا میداد. نقشه‌ای که اون پسرک گفته بود دقیق بود. پشت سنگ قبر مادر مجید سلیم یه راه باریک بود که قبلا هیچ کس نرفته بود. یه در چوبی کوچیک، قفل شکسته. درو هل دادم، رفتم تو. زیر زمین، سرد، نمور، تاریک. دیواراش پر از نوشته های عجیب با جوهر خوش شده. شمع با نور سبز می سوختن اونجا وسط یه دایره بزرگ از یه مایه سفید. مجید سلیم واسطاده بود با اون لباس نقره‌ای. چشماش کاملا سفید شده بود، انگار دیگه خودش نبود. نگام کرد، لبخند زد، گفت بالاخره اومدی مراد. گفتم تمومش کن سلیم، این قدرت مال آدم نیست. گفت قدرت فقط به اونیه که بتونه نگهش داره و تعلق داره. تو چی داری؟ چی کار داری؟ میخوای چی کار کنی؟ با اون لباس ناقصت، با خنجری که دیگه سرده؟ گفتم من با آخرین چیزی که باقی مونده از انسانیت می جنگم، حتی اگه بمیرم. سلیم دستشو بلند کرد. دایره اون مایه شروع کرد به چرخیدن. از دیوار یکی یکی دوباره جنه ها اومدن. موکلاش خیلی سریع حرکت میکردن، با چنگالایی که هر چی میزدن پاره میکرد. خنجرمو کشیدم. لباسم شروع کرد به لرزیدن، انگار آماده بود. حتی حس کردم چشمای پشت سرم دارن نگام میکنن و میگفت برو مراد، حالا وقتشه. دویدم وسط دایره. با یکی از موکل‌ها درگیر شدم. خنجر که خورد به بدنش جیغ زد و تبدیل شد به دود. بقیه حمله کردن. 2 تا 3 تا 5 تا. بدنم پر از زخم شد. نفس می زدم ولی بازم ادامه دادم. یکی یکی سایه ها رو بریدم تا رسیدم به خود مجید سلیم. دست بلند کرد و یه موج از تاریکی فرستاد. پرت شدم و خوردم به دیوار.
خنجر از دستم افتاد. لباسم جرقه زد. انگار داشت از هم پاشیده میشد. گفت ببین مراد، چطور با اختیار خودت اومدی به قتلگاهت؟ ولی من تسلیم نشدم. از روی زمین بلند شدم و دست خالی رفتم سمتش. فریاد زدم و پریدم جلو. یهو خنجر برگشت دستم. انگار خون جن دوباره فعال شد. یه نور از تیغه بلند شد، نور سفید مثل صبح اولین روز دنیا. زدم. لباس از تن سلیم پاره شد و پوست جن از هم درید. سلیم جیغ زد، نه صدای انسان نه جن، یه چیزی بین زمین و هوا. لباس پرت شد وسط اتاق. سلیم افتاد، چشماش دوباره برگشتن به رنگ قدیم. خیره شد و نگام کرد. گفت اشتباه نکردم که انتخابت کردم و مرد. همه چی ساکت شد. من موندم و اون لباس پاره شده. لباسو برداشتم و پیچیدمش تو پارچه و راه افتادم سمت حجره. اون شب کل خونه مش سلیم و آتیش زدم. همه چیش با اون خونش دود تو آسمون بالا رفت. اما صبح وقتی خاکسترها سرد شدن برگشتم ببینم، اما اون لباس هنوز نسوخته بود، سالم وسط خاکستر بدون حتی یه خراش. فهمیدم این نمیسوزه، نابود نمیشه، فقط میشه قایمش کرد. رفتم یه زیرزمین ساختم تو کومه خودم، جایی که هیچ کس پیداش نکنه. خاک قبر بینام پوشوندم، طلسمی نوشتم با خون خودم. لباسو گذاشتم اونجا و درو بستم و من فقط دعا میکنم که هیچ وقت هیچ کس دوباره پیداش نکنه. و حالا که همه چیز تموم شد دعا میکنم که کسی اونجا نره. شاید اون موقع دیگه فرصت هشدار دادنم نداشته باشم. فقط دعا میکنم که این قصه رو شنیده باشه. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظر خودتون رو هم درباره این داستان ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. خدا یار و نگهدارتون.